صبح از این نونا آوردن. همه جا اینطوری سرسبز اینجا. اوه پیکان نارنجی بزن کنار. سلام و درود دوستای عزیز، صبحتون بخیر. آقا ما دیشب و روستای خره موندیم داخل یه مسجد و امروز صبح هم بیدار شدیم و وسایل رو جمع کردیم و ادامه مسیر شروع کردیم. الان هم اومدیم یه جای خیلی سرسبز، گفتیم صبحونه رو بزنیم و بریم به سمت پارسیان. سلام. سلام، صبح بخیر، روزتون بخیر دوستان. ما گفتیم صبحونه رو راه بیفتیم بیایم توی این فضای سرسبز صبحونه رو بخوریم. و صبح از این نونا آوردن. اسمشون چیه؟ نون زعتر، یه نون عربیه، نه گیاهای معطر داره دیگه، خیلی خوشمزه است. گفتیم بیایم اینجا صبحونه رو اینجا بخوریم و خیلی سرسبزه، یه جوری بهار دیگه، فصل بهار این منطقه است، منطقه سرسبز نگاه. اینو میریم به سمت پارسیان ببینیم چی پیش میاد. با ما همراه باشین. خیلی سرسبزه اینجا، اصلا انتظار نداشتم تو این مسیر همچین جای سرسبزی رو ببینم. منطقه سرسبز نگاه، آخرین نقطه استان بوشهر. ما از همین لحظه وارد استان هرمزگان شدیم. به روستای گردشگری تنبو شمالی خوش آمدید. اینجا اولین آبادی و روستای استان هرمزگان. بریم. تو مسیرمون هم یه گله بز دیدیم، چند تاشون هم اکثرا شیر هم دارن. من پرسیدم یه آماری گرفتم ببینم میتونیم شیر بگیریم یا نه. آقای چوپان گفتن که شیرشون رو نمیدوشن، فکر کنم دیگه گله مال خودش نیست و اجازه نداره شیر بدوشه. تو مسیرم چند تا آب انبار دیدیم، از این آب انبارهای قدیمی. بریم یکیش از نزدیک ببینیم. آزاده دوچرخه‌شو گذاشته اونجا و داره فیلم و عکس میگیره. منم برم نزدیکتر ببینیم چطور این آب انبار. دوچرخه رو گذاشتیم اینجا و بچه ببینید همه جا اینطوری سرسبز اینجا. الان اواخر آذر ماه ما توی این منطقه، ولی اینجا فصل بهاره. خیلی جالبه، خیلی قشنگه. دیدی داخلشو؟ آره. چی شده؟ اوکیه؟ همون کاربریه؟ آره، گذشته رو داره، اون بافتش حفظ شده یا عوض شده؟ تقریبا حفظ شده. حالا اینکه هنوز کارایی داشته باشه نمیدونم، ولی خب داخلش آبه. این داخلش رو ببینیم. یه قشم هم زیاد بود. اوه
داخلشو ببین. اوه 10-12 متر میشه. طاقش هم یه حالت گنبدی داره. بیشتر این آب انبارا تو مناطق جنوب کشور بیشتر تو مناطق کویری هستن دیگه. درسته؟ اینجا به خاطر اینکه آب شیرین و آب شرب کمیابه از این آب انبارا استفاده میکردن یک زمانی برای ذخیره آب. مسیرمون رو ادامه بدیم به سمت پارسیان. قبل پارسیان یه جایی هست به اسم کوشکنار، از اونجا باید رد شیم برسیم به پارسیان و اونجا جای دیدنی زیادی داره. نظرت چیه از همین بغل بریم پایین میوه بخوریم؟ بزن کنار. پیکان نارنجی بزن کنار. حیف این فضا نیست از اینجا رد شی میوه نخوری، قهوه نخوری، کنار این درخت تو سایه استراحت نکنی. ببین چه سبزی قشنگی داره اینا. به به. خب خوراکیامون رو خوردیم و جون گرفتیم و میخوایم مسیر رو ادامه بدیم به سمت دشتی و احتمالا دیگه به خود پارسیا نریم، بریم سمت ساحل اگه تایم داشته باشیم. خب اینجا یه ذره سربالاییه و اینجا باید قطع کنم. خب آشغالامون هم هر جا که میریم جمع میکنیم، حتی اگه سطل زباله نباشه با یک کیسه جمع میکنیم که با اینکه این آشغالم به راحتی تجزیه میشن، آشغاله میوه‌ن، ولی برای اینکه ظاهر طبیعت رو به هم نریزیم و سعی میکنیم هر جا که بریم این داستان رو رعایت کنیم، حتی یک کاغذ کوچولو یا یه آشغال ریز هم نریزیم. خب دوستان اینجا روستای ستلو هست در مسیر دشتی و پارسیان. این خطه خیلی امکاناتش کم و محدوده. این الان وضعیت راه اصلی، جاده اصلی این روستاست که منتهی میشه به پارسیان تو استان هرمزگان. این حال و روز شهرهای جنوبی کشورمونه. ما نگاه. خب ساعت حدوداً 4:30 و تقریباً نیم ساعت مونده به غروب آفتاب و تاریکی هوا. گفتیم بیایم تو دشتی شب و اینجا بمونیم و فردا صبح بریم سمت ساحل و مسیر ساحلی رو ادامه بدیم. قابل توجه دوستانی که دیوار نویسا رو خیلی دنبال میکنن. رسیدیم پارک تدبیر روستای دشتی و اینجا یه جای تقریبا
دنج و آرومیه برای کمپ زدن. خب دوستان، در نهایت تصمیم بر این شد که بیاییم پارک تدبیر روستای دشتی و همینجا توی این آلاچیق شب موندگار بشیم، کمپ بزنیم و فردا با خیال راحت بریم سمت دریا و داستان اون شب پیش نیاد که تو تاریکی خوردیم به گردنه، چون اینجا کلا مسیرش یه جوریه که از مسیر اصلی میخوای بری سمت دریا باید این در واقع کوهستان رو رد کنی. حالا بریم ببینیم بقیه مسیر چه برداشتایی داریم، چه اتفاقاتی پیش رومون هست و به محض اینکه وارد استان هرمزگان شدم من حالا بیشتر اون اصالت و فرهنگ و هویت رو درک کردم. حالا میگم شاید به خاطر اینه که توی استان بوشهر مردم بیشتر مهاجر هستن، مثلا اون لباسای سنتی اون چیزایی که مثلا همینجا ما صبح یه نونی آوردن دادن بهمون که مختص این منطقه است. آره و بیشتر اون حس کردیم وارد هرمزگان که شدیم، اون بافت قدیم و اون اصالت قدیم رو بیشتر احساس کردیم تا استان بوشهر. حالا ما اولین بار بود که بوشهر میرفتیم و هیچ پیش‌فرضی نداشتیم، ولی اون چیزی که از جنوب توی ذهنمون بود خیلی با اون چیزی که دیدیم و اون چیزی که فکر میکردیم خیلی شبیه نبود. حالا نمیدونم، بریم استراحت کنیم، یه مقدار فیلم‌های برداشت شده رو ادیت کنیم و منتشر کنیم و از فردا دیگه فیلم‌های بعدی رو ضبط کنیم. منتظر فیلم‌های جدید باشید و لایک و کامنت و سابسکرایب و همه چی در کنار هم یادتون نره. ایام به کامتون. ما می‌خواستیم تو اون آلاچیقی که بهتون نشون دادم وسیله رو بذاریم و چادرامون رو بند کنیم و اونجا بخوابیم استراحت کنیم که یه آقایی اومدن پیشنهاد دادن که بیایم تو این نمازخونه پارک استراحت کنیم، وسیله‌هامون رو بذاریم و شب هم گفتن که احتمالاً سردتون بشه، اینجا محیطش خیلی مناسبه، خوبه و چون تعداد مسجد اینجا خیلی زیاده و اینجا دیگه نمیان نماز بخونن و یه جورایی مسجد صرفاً برای عبادت نیست. درسته امکانات اینجا محدود کمه، حالا مسجد زیاده و بعضی وقتا هم یه جورایی برای مسافرها مهمانسرا و محیطی میشه برای اقامت و اسکان. دمشون گرم. بریم داخل نمازخونه هم ببینیم که وسیله‌مون گذاشتیم، میخوایم همینجا استراحت کنیم. دوچرخه‌ها فعلا اینجا بیرونن. البته گفت که دوچرخه هم میتونیم بذاریم داخل، درسته موکت و فرش اینا هست، گفت که فرش رو میتونیم بذاریم کنار و دوچرخه رو بذاریم داخل خواستین. اینجا دیگه فکر نکنم بیان نماز، اون مسجد خیلی زیاده، خیلی خالیه، فضاش هیچی نیست. آره احتمالا مثلا مسافر اینا زیاد باشه. بساط قهوه ما هم هر لحظه به راهه. خسته نباشین خانم سرآشپز. چی داریم شام؟ چی درست میکنیم؟ هر چی داشته باشیم. امروز چی میگن؟ صبح گرمانی داریم. خورجین داشتیم و فراهم کردیم که شام بخوریم. دست شما درد نکنه. ببینم که سالاد شیرازی هم داری درست میکنی. قربونه دستت. اینم جوش اومد. هم یه قهوه بدم به شما.